अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा. ممنونم آکسا، خیلی قشنگ شده. خوشحالم که خوشت اومد. مگه میشه خوشم نیاد؟ خیلی خوب دوختی. راستی چند روز منتظرت بودم، کجا بودی؟ نه تو مهمونی اومدی نه مراسم حنابندون. چی شده؟ آکسا چیه؟ چرا گریه میکنی؟ پلیس اومدن منصور رو با خودشون بردن. خب این که خبر خیلی خوبیه. مگه تو همیشه همینو نمیخواستی؟ خودم هم نمیدونم که چی میخوام. تا وقتی که منصور بود آرامش تو زندگیم نداشتم. الانم که نیستش بازم آرامش ندارم. خیلی احساس تنهایی میکنم. کافیه دیگه آکسا، به دخترت فکر کن. داره بزرگ میشه، تو روحیش تأثیر میذاره. من که میگم از اون آدم طلاق بگیر، خودتو از شرش خلاص کن. من که جایی ندارم برم. اگه طلاق بگیرم کجا برم؟ یه کاری کن، بیا خونه ما. میدونی که بعد از رفتن من مامان تنها میشه. اینجوری هم مامان تنها نیست، هم تو یه سرپناه داری. باشه بهش فکر میکنم. فکر نکن آکسا، عمل کن. یه چیز دیگه، لازم نیست دیگه از منصور بترسی. من و شهزاد همیشه کنارتیم. باشه، پس تو با داداش شهزاد حرف بزن که یه وکیل خوب برام پیدا کنه. همین امشب حرف میزنم. خب خدا رو شکر دخترم، این که خیلی خوب شد. منصور واسه یه مدت طولانی زندانه. بیچاره آکسا از کتک خوردن و اذیتاش راحت شد دیگه. واقعا نمیدونم خانوادش تو اون پسر چی دیده بودن آخه. مامان، راستش من به آکسا گفتم بیاد اینجا زندگی کنه، پیش شما. وقتی از اینجا برم حداقل خیالم راحته که تنها نیستی. تو که حرف دل خودمو زدی دختر. این خیلی خوب میشه. ولی اون راضیه با من زندگی کنه؟ آره مامان راضیه. فقط میگفت با شهزاد حرف بزنم یه وکیل خوب براش پیدا کنه که از شر منصور خلاص شه. پس دخترم هر چه زودتر با شهزاد حرف بزن. امشب باش حرف میزنم. خوب شد. اگه یه دخترم میره 2 تا دختر دیگه میاد باهاش پیشم. عزیز دلم. شهزاد لطفاً اگه میتونی مشکل آکسا رو حل کن. اون خیلی دختر خوبیه، کسی رم نداره. اگه این مشکل رو حل کنی خیلی لطف میکنی، چون شوهرش تو زندانه. نمیدونم بیاد بیرون چی کار میکنه. آکسا و دخترش باید تو امنیت باشن. میترسم بفهمه خونه مادرم و بیاد اینجا و جنجال بپا کنه. خیلی آدم خطرناکیه. خداحافظ. ممنون آقای وکیل. آکسا، آقای وکیل گفتن که تو 2 جلسه همه چی تموم میشه. انشالله دادگاه به نفع ما حکم میده. خیلی ممنونم داداش شهزاد. به لطف شما از سرگردونی نجات پیدا کردم. خدا میدونه اگه شما نبودین چی میشد. داداش میگی دیگه تشکر نکن. هر چیزی لازم داشتی بدون تعارف به الینا بگو. اصلا نگران نباش، من همیشه کنارتونم.
ایشالله شما و الینا همیشه خوشبخت باشین. خب دیگه من میرم. راستی یه چیز دیگه، راجع به هزینه وکیل. کاری به اون نداشته باش، اونو من حلش میکنم. ولی آخه مگه همین الان بهم نگفتی داداش؟ پس چرا مثل غریبه ها حرف میزنی؟ راننده بیرون منتظرته، میرسونتت خونه. باشه. ممنون داداش. چرا خواستی بیام اینجا؟ وکیلت اومده بود پیشم. میگفت میخوای طلاق بگیری. بله میگیرم. کاری که خیلی وقت پیش بعد انجام میدادم و الان انجام میدم. به جای این که من از اینجا بیاری بیرون ازم طلاق میگیری؟ ای زن نمک نشناس. مگه تو این 6 سال برای من چیکار کردی که الان میخوای از اینجا بیارمت بیرون؟ در مورد چی حرف میزنی؟ اصلا روت میشه؟ تو داری به من میگی که نمک نشناسم؟ من پدر دخترتم. پدر؟ چه جور پدری؟ مگه وظیفه پدری تو اصلا به جا آوردی؟ اصلا تو حالا از دخترت پرسیدی حالش چطوره؟ به جای این که با هم دردی کنی اومدی به امتحانه بزنی؟ من فقط اومدم بهت خبر بدم که میخوام ازت جدا بشم. دیگه نمیتونم با تو زندگی کنم. فراموش کردی یه دختر داری؟ بعد طلاق چه جوابی داری بهش بدی؟ که پدرش کجاست؟ بهش میگم که پدرش مرده. عکسا به من گوش بده. عکس اینا برای توی. تو عروسی بپوش. چرا زحمت کشیدی؟ اینا خیلی گرونه. یه چیزی میپوشیدم دیگه. عزیزم تو دیگه الان دختر این خونه ای. پس این حرفا رو نزن لطفا. این حقته. خیلی ممنونم الینا. تو خیلی به من کمک کردی. تو این دور و زمونه هیچکی اینقدر با وجدان نیست. راستی جریان پروندت به کجا رسید؟ آقای وکیل گفت اگه خدا بخواد خیلی زود دادگاه نهایی میشه. خدا به داداش شهزاد خیر بده. به لطف ایشون کارا زود پیش رفت. دخترم خداوند خیلی مهربونه. گره‌گشای مشکلاته وقتی یه در رو میبنده 10 تا در دیگه باز میکنه. راستی همه ی وسایل الینا تو کمدشه، همه ی لباسای عروسیش، هم طلاهاش. از این به بعد تو باید مواظبشون باشی. آرایشگرم میاد اینجا. اگه رامشا بود که اصلا نگران نبودم چون خودش به همه کارا میرسید، اما حالا مسئولیتش با توه. باشه اینو یادت باشه. درسته که رامشا اینجا نیست ولی من هستم. شما اصلا نگران نباشید. من حواسم به همه زنده چی باشی زنده باشی. خب دیگه شما حرفتونو بزنید من برم ببینم چرا گلا رو نیاوردن هنوز. باشه. خوشت اومد؟ آره خیلی قشنگم. ازت ممنونم. آبجی اومدین؟ بیای اینو ببینید، واسه شما گرفتم. ممنونم. آبجی چی شده؟ داری گریه میکنی؟ نه چرا گریه کنم؟ شهزاد من خیلی برات خوشحالم. از صمیم قلب خوشحالم.
داداشم بعد از مدت ها شاده و میخنده. برای همین یکم احساساتی شدم. خیلی برات خوشحالم. ممنونم برای این. آبجیا دست شما. دیگه گریه نکنید. باشه؟ نه گریه نمی کنم. ببین مرسی. راستی حاضر شید زودتر. دیر میشه ها. باشه، من برم آماده شم. مرسی. بالاخره شهزاد الینا رو به دست آورد. حیف اون همه زحمت که واسه جداییشون کشیدم، ولی هنام نمی بازه. شهزاد نشد، ولی اسین که هست. تازه اسین از شهزاد خیلی بهتره. باز کیه زنگ میزنه؟ الو؟ انا من منصورم. چرا به هم زنگ زدی؟ انا ببین من الان بازداشتگاه. خواهش میکنم بیا من از اینجا آزاد کن. متوجه چی میگی منصور؟ من چطور میتونم آزادت کنم؟ پای منو تو کلانتری و دادگاه باز نکن آقا. حوصله دردسر ندارم. دیگه هم به هم زنگ نزن منصور. دارم قطع میکنم. انا به من گوش بده. انا خدایا ممنونم، بالاخره یه خبر خوش شنیدم. خوب شد بازداشتش کردن. خدا کنه همونجا بمونه. این دیگه خیلی بلای جونم شده بود. شمارشو بلاک کنم. ماشاءالله خیلی به هم دیگه میان، برای هم ساخته شدیم. شما با همون بیایید. نه عزیزم، من دوست ندارم مزاحم عروس و داماد بشم. شما برید و خوش بگذرونید. برید و از سفرتون لذت ببرید. همدیگه رو بیشتر ببینید و بشناسید. به سلامتی برید و به سلامتی هم برگردید. انشالله. انشالله. تا وقتی شما برگردید منم برای یه مهمونی بزرگ برنامه ریزی میکنم.
عالیه. خب دیگه ما بریم، دیرمون میشه. پرواز میره. آره برید دیگه، دیرتون چمدونا میشه. رو برداشتیم. آره گذاشتم تو ماشین. باشه. آبجی مواظب خودت شما باش. هم همینطور. خداحافظ. مراقب خودتون باشین. خب تو هم همینطور. مهم. اذیتش نکنی. رسیدیم خبر میدیم. سلام محمد. خداحافظ. مامان خونه نیست. الان وقت کارمو شروع کنم. اسی شما واسه من هیچ کاری نکردین. منو تنها گذاشتین. همه منو تنها گذاشتم. واسه همین دیگه نمیخوام زنده بمونم. من دیگه به این زندگی پایان میدم. نمیدونم اون دختره احمق میخواد با خودش چی کار کنه. منم درگیر کار و اینا شدم کلن و فراموشش کردم. چطور همچین اشتباهی ازم سر زد؟ اگه برای حنا اتفاقی بیفته هیچ وقت خودمو نمیبخشم. حنا ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. حنا چی کار داری میکنی؟ دیوونه شدی؟ میخوای خودتو بکشی؟ واسه تو چه فرقی میکنه؟ تو که منو تنها گذاشتی. حالا من بمیرم یا زنده باشم. حنا هیچکی تو رو تنها نذاشته. تو تنها نیستی. من همیشه همراهتم و پیشتم. همیشه مراقبت هستم. ولی تو حتما باید این قولو به من بدی که دیگه هیچ وقت این حرکت احمقانه به سرت نزنه. اگه تو کنارم باشی بهت قول میدم هیچ وقت خودم رو تنها حس نمی کنم. ببین من همیشه کنارت هستم. ولی حنا لطفاً دیگه هرگز همچین کار بچگانه ای نکن لطفاً. الو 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 صدامو میشنوید؟ الو عجیبه، زنگ میزنه ولی حرف نمیزنه. آخه چرا؟ الو مردم بیکارم به خود. کی زنگ زده بود خاله؟ نمیدونم کی بود والا. صبحم یکی تماس گرفت. هرچی گفتم الو کیه؟ کسی جواب نداد. دیگه وقتی دیدم کسی جواب نمیده منم قطع کردم. نمیدونم کیه که داره اذیتمون میکنه دخترم. کی ممکنه اذیتمون کنه خاله؟ میگم آکسا نکنه منصور باشه. منصور؟ اما اون که تو بازداشتگاهه. چجوری میتونه زنگ بزنه؟ دخترم این روزا آزاد شدن از بازداشتگاه اون قدم سخت نیست والا. نه خاله من اونو خوب میشناسم. منصور کس و کار درستی نداره که بیارنش بیرون.
چایی تو بخور. همینجور میخوای فقط بهش زل بزنی؟ اول شما بفرمایید. سلام علیکم. علیکی سلام. خیر باشه. بشین مامان. چیزی نیست. چند وقتی بود که همدیگر رو ندیده بودیم، واسه همین ایشون اومده بودن که احوالمون رو بپرسن. آره خاله جان، از اینجا رد می شدم، گفتم که احوال شما رو هم بپرسم که بیخبر نباشم. کم کم میخواستم برم دیگه. با اجازتون. آره به سلامت. خداحافظ. خداحافظ. مامان چرا بنده خدا رو اونجوری نگاه کردی؟ تو بهش گفتی بیاد اینجا؟ برای چی بگم بیاد؟ گفتش که از اینجا رد می شده و یه سری هم به ما زده. دختر تو عقل نداری؟ حیا نداری؟ تو یه زن مطلقه ای. نمیشه یه مرد غریبه رو برداری بیاری تو خونه باهاش بشینی حرف بزنی. مردم 1001 جور پشت سرت حرف میزنن. تو طلاق گرفتی خانوم. ای خدا. مامان تو رو خدا. یه جوری میگی انگار طلاق نگرفتم، بلکه از خونه شوهرم فرار کردم. از نظر قانونی طلاق گرفتن حق طبیعی من بوده. اشتباه هم از شهزاد بود. نمیفهمم شما چرا همش به من تیکه میندازی، هی میگی طلاق طلاق طلاق. اونی هم که نمیدونه خبردار میکنی. رو تو برم من که اینقدر تو پر رویی. به جای خجالت داری زبون درازی میکنی؟ چی؟ مگه چی کار کردم که خجالت بکشم؟ مگه جرم یه نفر پاشه بیاد حالمو بپرسه؟ از دست شما نمیتونم برم، نمیتونم بشینم. راحتم بذار دیگه، دارم توی این خونه دیوونه میشم. ولم کنی. پسر غریبه رو برداشته آورده تو خونه، با همدیگه نشستن گل میگن و گل میشنون. تازه میگه دیوونم کردی. عقلشو از دست داده. نوری، شهزاد و الینا که اومدن غذا رو حاضر کن. برو ببین رو گاز چی گذاشتی، نسوزه یه وقت. ببین غذا درست حسابی گرم شده یا نه. سلام، ما اومدیم. خدا رو شکر بالاخره اومدین. تو این خونه بزرگ از تنهایی کلافه شده بودم. قدیمی راست میگن که خونه به خاطر آدم هست که خونه است، نه به خاطر وسایلش. حالتون چطوره؟ من خوبم. سفر شما چطور گذشت؟ خیلی عالی. شهزاد که میخواست بازم بمونه، من نذاشتم، گفتم آبجی تنهاست. خب میموندین، الان دوران لذت بردنه. خب به هر حال بعدنم میتونیم حرف بزنیم. برین دست روتون رو بشورین. من غذای مورد علاقتون رو درست کردم. چی؟ نه دیگه خوشگلم، این سورپرایزه. بعد از مدت ها میخوایم دوره هم بشینیم، پس باید غذا خوشمزه باشه. 100%. عالیه. آبجی به راننده بگی چمدونا رو از ماشین بیاره. آها باشه، بهش میگم شما. ما بریم دستامونو بشوریم. نوری، غذا حاضر شد؟ خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. مامان این برای شما. ای بابا، چرا زحمت کشیدین دخترم؟ لازم نبود به خدا. زحمت چیه مامان؟ دختر و دامادتون برن سفر خارج و براتون سوغاتی نیارن؟ مگه میشه؟ این که خیلی ناقابله. اگه میذاشتم شهزاد همه مغازه رو براتون میآورد. زنده باشی پسرم. اینم واسه شما و اینم واسه دختر کوچولوت. ممنون الینا، ولی به زحمت افتادی. زحمت؟ دیگه نبینم از این حرفو بزنی. مامان حالتون چطوره؟ خوبم دخترم. مسئله نگران کننده ای نیست. من میرم آشپزخونه پیش نجمه، بعدا میبینمتون. خوب تعریف کنید ببینم. ماه عسل حتما بهتون خوش گذشته ها. سفرتون چطور گذشته عزیز دلم؟ خیلی شهزاده اذیت کردم. ببخشید، تماس خیلی مهمیه. الو.
مامان شما خوبید؟ انگار نگرانی. چی شده؟ نه عزیزم، چیز خاصی نیست، فقط یکم خستم همین. حالا از دخترتون همه چیو پنهون میکنی؟ آخه چرا الکی تو رو هم نگران کنم دخترم؟ چطوری میتونم همه چی رو بهت بگم آخه؟ حالا بی خیال این حرفاتو بگو که ماه عسل چطور گذشت؟ خیلی خوب بود. شهزاد خیلی هوامو داشت. خیلی بهم خوش گذشت. حتما یه اتفاقی افتاده ولی مامان نمیخواد چیزی بگه. شاید برای این نمیخواد بگه که من تازه ازدواج کردم و نمیخواد که نگرانم بکنه. به چی فکر میکنی عزیزم؟ هیچی. غذا چیه؟ غذا رو آکسا پخته، نمیدونم والا. پس میرم ببینم. آره. آکسا چی کار میکنی؟ تو چرا اومدی اینجا؟ تو دیگه تو این خونه مهمونی. من مهمون نیستم. اینجا خونه ای منه. از بعد ازدواج تو دیگه تو این خونه مهمونی. دیگه نمیخواد اینجا کار کنی. مثل مهمونا با شوهرت بیا و مثل مهمونا برگرد. دیگه خودم حواسم به کارا هست. باشه بابا، کار نمیکنم. یه چیزی بپرسم؟ آره بپرس. اتفاقی افتاده؟ چه اتفاق؟ مامان نگران به نظر میرسه. انگار داره یه چیزی رو پنهون میکنه. اتفاقی افتاده؟ اگه چیزی شده آکسا لطفاً بهم بگو. راستش الینا، خب پس یعنی شکم درست بود. شما دارین یه چیزی رو پنهون میکنی. نه الینا، راستش 1-2 روزه تماسای ناشناس داریم. یکی زنگ میزنه ولی وقتی جواب میدیم حرف نمیزنه. خاله شک داره که نکنه منصور باشه. چطور ممکنه منصور باشه؟ منم همینو بهش گفتم ولی خاله هنوزم شک داره. که اینطور؟ من با شهزاد حرف میزنم. اما لطفاً به مامان نگو در این مورد بهم گفتی باشه؟ نگران نباش الینا، چیزی بهشون نمیگم. قضیه طلاق چی شد؟ والا منصور راضی نشد طلاق توافقی بگیریم. دیگه پروندهمون میره دادگاه. زودتر از شر اون آدم خلاص شو لطفاً. آره. بعدش میتونم دخترمو با خیال راحت بزرگ کنم. خیلی خوب تربیتش کن. قوی بارش بیار. مثل من یا مثل خودت ترسو بار نیاد که نتونه از حقش دفاع کنه و به خاطر حقش صداشو بلند نکنه. به هیچ وجه نمیذارم یه عکسای دیگه بار بیاد. بهتره تو دیگه بری پیش خاله و شوهرت. منم با نجم غذا رو آماده میکنم و میارم. باشه ممنون. برو زود دیگه. بیا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شهزاد، منصور هنوزم بازداشتگاه نه؟ چی شده یاد اون افتادی؟ راستش یه شماره ناشناس به خونه زنگ میزنه ولی حرف نمیزنه. مامان شک داره که نکنه منصور باشه. واسه همین پرسیدم. این چطور ممکنه الینا؟ حتما یکی داره شیطنت میکنه. میدونی که مردم از این کارا میکنن. شهزاد، تو درست میگی ولی مامان نمیتونه قبول کنه. همش نگرانه. به منم چیزی نمیگه. من به زور از آکسا حرف کشیدم که بهم گفت، وگرنه اونم نمیخواست بگه. حتما مامان گفته چیزی بهم نگه. آره متوجه شدم. امروز خاله خیلی ساکت بود. آره دیگه. شهزاد یه کاری کن که مامان خیالش راحت شه و احساس امنیت بکنه. باشه الینا، یه کاریش میکنم. ولی از طرف منصور هیچ خطری وجود نداره. اینو مطمئن باش. اون به این زودی‌ها و انقدر راحت نمیتونه آزاد بشه. شهزاد،
آره میدونم، ولی واسه اینکه مامان خیالش راحت بشه باید یه کاری بکنی. اون باورش نمیشه و خیلی نگرانه. اونا تنهان. واسه همین خیلی میترسه. به خاطر آکسا بیشتر به منصور شک داره. پس یه کاری میکنم. به خاطر امنیتشون نگهبان میفرستم که 24 ساعته مواظب خونه باشه. این خوبه؟ خیلی ممنونم شهزاد. چرا مثل غریبه ها حرف میزنی؟ بین ما از این تعارفا وجود نداره. مامان تو مامان منم هست. پس تشکر و اینا نداریم باشه؟ بله سرورم. حالا برو سر جای خودت، میخوام بخوابم. برو دیگه. باشه بابا، رفتم دیگه. بله حتما. راستش میخواستم ازتون اجازه بگیرم. بله راستش حنا لج کرده، خیلی هم خوشحاله. چیکار کنم؟ من دلم نمیخواد. اون میگه وقتی جایی رو گرفتیم یعنی خونه‌ای که مال خودمون باشه، چرا باید خونه مردم زندگی کنی؟ انشالله بهتون سر میزنم. نگران نباشید، همیشه به یادتون هستم. بله خوبه. خیلی ممنون. خدا حافظ. راضی شد مامان صابخونت؟ آخه اون چرا راضی نباشه دخترم؟ من اصلا دلم راضی نمیشه از این خونه برم. مامان امان از دست تو و اون دلت. گوش کن، فقط تو رو خدا این وسایل عتیقه‌ای که از زمان حضرت نوح جمع کردی اینا رو با خودت نیار. وسایل جدید میخرم. این چه حرفیه میزنی حنا؟ تو درک نمی کنی. هر کدوم از اینا رو با مشقت به دست آوردم. من با اینا 1000 تا خاطره دارم. چطور میتونم ولشون کنم برم دخترم؟ گوش کن مامان جون، چه فایده ای داره نگهداری اون خاطراتی که فقط برات غم و غصه داره. منو ببین، همه چی رو فراموش کردم. حالا خاطرات جدید میسازم. نمیدونم حنا، درک نمی کنم. آخه من کجا اشتباه کردم؟ من هیچ وقت تو رو اینجوری تربیت نکردم. ای خدا باز بحث تربیت رو شروع کرد. میگم مامان من برم از اینترنت وسایلمو سفارش بدم باشه؟ فکر کنم هنوز تو حال هوای ماه عسلی. تو این دوران همه خوب به نظر میرسن. منم خوشحال بودم. اما وقتی کم کم با چشمه خودم بدبینیاشو دیدم و اون همه سختگیری، بعدش فهمیدم. اوه تازه یادم افتاد. ولی تو باید بسازی نه؟ ازدواج دومته. مجبوری بسازی و کوتاه بیای. تو که ازدواج میکنی؟ دوست دارم ببینم که عاقلانه پیش میری یا نه. کاری که تو ازدواج اولت نکردی. خیلی زود ازدواج میکنم، اونم با یه آدم محشر. نمیپرسی کیه؟ اگه اینقدر علاقه داری خب بگو. اسی. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझा भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझा भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.